سوال: چرا این فیوز می سوزد؟ اگر شما این فیوز را تبدیل کردید دوباره سوخت. اگر خسته شدی این فیوز به تکرار می سوزد. پس این جریان بیش از حد پشتش در این قسمت ها مشکل بزرگتری هم هست. مثلا ممکن است که در این قسمت ها دیود خازن و این ماسفت اتصال کوتاه شده باشد. اگر شما نمیدانی از کجا شروع کنی، از کجا عیبیابی کنی، وارد چینال شوید، این عیبیابی را دنبال کنید.